محمدرضا شاه در کتاب مأموریت برای وطنم سرگذشت 3 ازدواجش رو شرح داده. ایشون در بخش‌هایی که مربوط به ازدواج دوم و سومشون هست، مقایسه‌هایی رو بین ملکه ثریا و شهبانو فرح انجام داده که خوندنش بسیار جالب و شنیدنیه. حالا بیایید روایت رو از زبون خود محمدرضا شاه بشنویم. بعد از جدایی از شاه دخت فوزیه 2 سالی رو تنهایی گذروندم. اطرافم زنهای بسیاری بودند و حتی دخترهای جوونی رو هم برای ازدواج به من معرفی می‌کردند. ولی من هنوز تصمیم برای ازدواج نگرفته بودم. تا اینکه در سال 1329 نام ثریا اسفندیاری به گوشم رسید و عکسی از اون دیدم. همون لحظه احساسی در دلم نسبت به او پیدا شد. مدتی بعد خواهرم شمس رو برای دیدن ثریا فرستادم. ثریا آن زمان در انگلستان اقامت داشت. شمس واسم نامه‌ای نوشت و جزئیاتی از قد و قامت و زیبایی ثریا برایم نوشت. همون سال ثریا به عنوان ملکه ایران رسما نامزد من شد. پدر ثریا از سران ایل بختیاری و مادرش اهل آلمان بود. از اونجا که پدرم سالها پیش عشایر رو خلع اصلاح کرده بود، اقتدار خانهای ایلات کم شده بود و خیلی از اونها حتی به زندان افتاده بودن. با این حال بیشترشون تحصیل کرده بودن و فرزندانشون رو برای علم و هنر به خارج میفرستادن. پدر ثریا هم در جوانی به آلمان رفت و همونجا با همسر آلمانیش ازدواج کرد. حاصل این ازدواج دختر زیبایی به نام ثریا و پسری به نام بیژن بود. ثریا مدتی همراه خانواده در اصفهان زندگی کرد و سپس با پدرش راهی اروپا شد. اون به فارسی، آلمانی و فرانسوی تسلط کامل داشت و تا حدودی هم انگلیسی میدونست. برای یادگیری بهتر انگلیسی مدتی رو توی لندن گذروند. همونجا بود که شمس اونو ملاقات کرد. بعد از بازگشتش به ایران خبر نامزدی ما منتشر شد. قرار بود خیلی زود عروسی کنیم، اما ثریا به بیماری هسته مبتلا شد و مدتی بستری بود. ولی بالاخره در بهمن سال 1329 مراسم عروسی ما برگزار شد. من و ثریا ماه عسل کوتاهی در نظر گرفتیم. ولی اوضاع سیاسی کشور متشنج بود و به همین خاطر زودتر برگشتیم. تنها چند روز بعد از ازدواج ما، نخست وزیر وقت رزمارا ترور شد و دکتر مصدق به قدرت رسید. ما برای مدتی به بغداد و روم سفر کردیم، اما اون سفر پر از اضطراب و دلواپسی بود. مدتی که از ازدواج ما گذشت، بحران‌های کشور تأثیر عمیقی بر زندگی مشترک ما گذاشت. کارهای مصدق مردم رو به وحشت انداخته بود و سازمان‌های مخالف به امور ملی نفوذ کرده بودند. هر روز خبرهای ناخوشایندی از گوشه و کنار کشور می‌رسید و من احساس می‌کردم همه چیز در خطر. کشوری که من و پدرم برای پیشرفتش سالها زحمت فراوان کشیده بودیم. ثریا زنی شیک‌پوش، با سلیقه و متمدن بود. به سیاست علاقه‌ای نشون نمیداد، اما وقتی اوضاع کمی آروم شد، با هم سفر کوتاهی رفتیم. اون ذوق خاصی در دکوراسیون داشت و کاخ شهری ما رو با کمترین هزینه به زیباترین شکل ممکن درآورد. در زندگی 7 سالمون خونه همیشه پاکیزه و پرتراوت بود. علاقه ثریا به امور اجتماعی هر روز بیشتر و بیشتر میشد. یه روز اونو با چشم‌های اشکبار دیدم. همون صبح از پرورشگاهی بازدید کرده بود و شرایط کودکان اونجا دلشو به درد آورده بود و بعد از اون
تلاش کرد که برای بهبودی وضعیت اونها قدمی برداره. اما با همه این علاقه و دلبستگی، ازدواج ما به دلیل بچه دار نشدن ادامه پیدا نکرد و من به خاطر مصالح کشور ناچار به جدایی شدم. طلاق ما در اسفند سال 1337 انجام شد و هر دو بسیار ناراحت بودیم. هرچند عشق ثریا در قلبم ماندگار شد، ولی مسئولیت سنگین کشور باید بر همه چیز مقدم می بود و مشاورانم هم این نظر رو تایید کردند. بعد از اون دوباره توی تهران مجرد زندگی کردم و تمام وقتم رو صرف کارهای کشور می کردم. دخترای بسیاری رو برای ازدواج به من پیشنهاد می دادن و حتی شایعات زیادی هم توی روزنامه ها منتشر می شد. اما من توی فکرم همسری بود که هم صاحب فرزند شود و هم در وظایف ملی شریکم باشه. روزی دخترم شهناز با شور و اشتیاق زیادی به سراغم اومد و برق شادی توی چشماش مشخص بود. اون و همسرش اردشیر زاهدی با دختر جوان به نام فرح دیبا آشنا شده بودند و میگفتن که اون شایستگی این رو داره که ملکه ایران شود. فرح 21 ساله بود و برای ادامه تحصیل در فرانسه با اردشیر مشورت کرده بود. خانواده‌اش ریشه تبریزی و گیلانی داشتن. پدرش از خانواده سرشناس تبریزی و مادرش از خانواده روحانی در گیلان بود. فرح در سال 1317 به دنیا آمده بود و پدرش رو در 8 سالگی از دست داده بود. فرح در ابتدا در مدرسه ایتالیایی ها درس خونده بود و بعد در مدرسه ژان دارک تحصیلش رو ادامه داده بود. ورزش رو خیلی دوست داشت و چند سالی هم به بازی بسکتبال پرداخته بود. حتی 2 سال هم کاپیتان تیم دبیرستانشون بود. از دوستان و استادانش توی پاریس هم تحقیقاتی شد. کمی بعد شهناز و اردشیر اون رو برای شام دعوت کردن. بعد از چند دیدار من و فرح تصمیم به ازدواج گرفتیم. قبل از ازدواج به اون گفتم مسئولیت‌هایی که بر دوش او خواهد بود بسیار سنگین است و با زندگی یه زن عادی تفاوت داره. اما بعد از ازدواج شگفت زده شدم. زیرا برخلاف ثریا و فوزیه، فرح علاقه زیادی به مسائل اجتماعی و سیاسی داشت و خیلی زود در این زمینه‌ها فعالیت کرد. چند ماه بعد از ازدواجمون پزشک مخصوص خبر داد که فرح باردار است. این خبر سراسر کشور رو خوشحال کرد. حتی توی روزنامه‌ها هم نوشتن که مردم حس می‌کنن که فرزندمون پسر خواهد بود. برای من تفاوتی نداشت. هر فرزندی که خداوند عطا می‌کرد مایه شادی من بود. توی اون روزها فهمیدم که یه زن ایرانی میتونه آنچنان قدرتمند باشه که همسر، مادر و در عین حال ملکه‌ای شایسته برای مردمش باشه. من باور دارم در فرهنگ کهن ایرانی زن و مرد از یک ریشه آفریده شده‌اند و باید در شادی و آرامش یکدیگر شریک باشند. گرچه برخی میگفتند کاش فرح مانند ثریا فقط به امور خانه بپردازد و وارد مسائل اجتماعی نشود، اما من خوشحال بودم که او علاوه بر مادری و همسری مسئولیت‌های ملکه‌ای رو هم به بهترین شکل انجام میده. گویی فرح از روز نخست برای ملکه بودن به دنیا آمده. از اینکه تا انتهای این ویدیو همراه ما بودین بسیار سپاسگزارم. لطفاً با لایک و کامنت هاتون از ما حمایت کنید و اگر هم تا الان عضو کانال ما نشدین دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای ما رو میبینید.